سلام دوستان عزیز، خوب اینجورین؟ بخیر سلامتین؟ جانشون جوره؟ امیدوارم که جور صحتمند باشین. هر گوشه دنیا هستین که ویدیو تماشا مید دیگه. بادنی ویدیو را که سر کردین، ما کسته از جاغوری هستیم، از قریه آبخوی چه خواهدی نام کسته نیاز هستن. یعنی ما تقریبا 11 ماه میچه میشه که ما مریضی سرطان داره دیگه. عملیات هم در خود جاغوری شدیم. بازی فیلم های هم ما قبلا به یوتیوب زیده بودیم دیگه. همی مریضی ما کلونا میشه 11 ماه چیزا. باز دکترای افغانستان جاغوری ما را بریشن کرد. باز دانه به کابل برای تست دادیم. از این تست های از ما آماده که باز که شما سرطان رو داریم باید در کویچه بریم. باز همون شد ما تا پاسپورت سوار گرفتیم. تقریبا 2 ماه طول کشید در کابل اینا. قبلا پاسپورت گرفته سخت بود. باز از اونجا پاسپورت گرفته آمد اسلام آباد. از اسلام آباد رفتیم در لاهور و لاهور رفتیم شوکت خانم. دکتر چون گفته اونجا باید بری ابریشن کنی، خود زیر تداوی کنی. باز ما اونجا رفتیم در شوکت خانم که هسته. باز ما نگرفته، گفته شما ابریشن شدیم دیگه. باز از او شما باید در کراچی برید. باز ما اومدیم در کراچی. باز رفتیم در کویچه پاکستان. اونجا که رفتیم بازم یک یوتیوبر هم اونجا دو سه داده از ما ویدیو گرفته بود. دوستا زیاد خواهد ما هم کاری کرد. باز ما همون شد که باز ما در کراچی تداوی شروع کردیم. تداوی از ما کس دکتر گولی گفتد باید بخوری دیگه. ما سی تی اسکن میکردیم. باز بود صاف هم ده دیگه. باز از اونجا مو گولیار میداد. فعلا نمیاد گولیار رو بخور بلده استنی گولیه دوایش تو دیگه. ما پیش از دکتر دواخان رفتیم گولیار استفاده کردیم. تقریبا 7-8 ماه استفاده کردیم. باز یک تست از کابل آورده بودیم و دانر خوش چی نمونهش دواخان برای تست دیده بودیم. و تقریبا یکو 3-4 ماه 5 ماه پیش دکتر مانده. اما دکتر هم که سیل کرده باز مور نگفته بود که باید دوایش بدل شده. باز امی اول روز یک است ما پیش دیگه دکتر رفتی. باز او بنده خدا گفته است دوایت باید 4-5 ماه پیش بدل میشد که باید کیمو میشدی. کیمو میشه درمانی میگن. ما کیمو باید میشدی که کیمو شروع نکرده بود. متاسفانه فقط گولی ما داده بود. گولی را خوردیم، تست ها را انجام دادیم دیگه. پیسه از ما کلا که دوستا قبلا کمک کرده بود در اینجا مصرف شد دیگه. خوشیم خبری تکلیفی مصرف رفت آمد چه ما خودیم ترجمان نگیم کلا خیلی کویتن بردیم. مصرف از ما بال بود. مصرف ها کلا تمام شده. اینا در ماه اول روزه کست در مرحله اول کیمو کست 6 بار ما گفت کیمو بایشونیم. مرحله اول زدیم تمام شد. مرحله دویم شم زدیم. اینی تقریبا 7-8 روز پیش بود خلاص شده. دفعه دوره دویم شد. دوره دویم دیگه شکست سیوم شکسته. اینا اگه 4-5 روز دیگه مانده دوستای عزیز دیگه. وضع مالی از ما چندان خوب نیست. قد از ما هم کاری کنیم. یعنی دوره سیومش را که انجام بدیم انشالله باز سی تی اسکن میشه که باز معلوم میشه که چه قسط در ما تاثیر کرده کار کرده دیگه. باز 3 دوره دیگه کیمو که است باز از این سی تی اسکن انجام میشه دیگه. خود من فعلا در کراچی هستم دیگه. اینجا اتاق گرفتیم. رفت آمد سخته. راه کویچه فعلا بند است. رفت آمد بیروشته دیگه. اینجا بنده دیگه بلده 12-13 روز نمیشه رفت آمد کنی. بازم او کرایه هم دو رفتور هم اینجا اتاق گرفتیم دیگه. اینجا هستیم فعلا دیگه. وضع والیزم خوب نیست دیگه. وضع نداریم دیگه. یک لاله ریزه هم که ایران هم دیگه. ایران هم دوستا خوشیم خبریم که پولش کم ارزیشه دیگه. این هزینه خیلی بال است دیگه. توان از ما نیست. میره گفتم قدر شما دوستا در جریان بلید که قد از ما از 1 روپیه گرفته تا 2 روپیه را قد از ما کاری کن دیگه. باز از او کسی همی 6 بار مرحله سی تی اسکن خلاص شد. از ما کسی رو دارم در این 11 ماه هم شکلی را کلان در بیرون رشته دیگه. اینی که 6 بار کیمو خلاص شده کلان اصای دواز جان از ما خلاص شد. اگر پاک ما تستای ما وزیر هم وصل مونه بلده از ما چون بودیم کلان در بیرونه. این با استفاده دیگه این همی کسته
این رقم ما خواهیم تنوس 7-8 ماه یعنی 11 ماه هم شد تقریبا این کار کردم دیگه کلا این دوستان قد از ما هم کاری کرد دیگه از این دوستان که همکاری کرد خوار برار از ما خدمت همکاری کرد تشکر یک جهان می‌گیم دیگه وقتی شما دوستان نمیگیرم دیگه هر کس قد از ما همکاری کنه خیلی خوشحال میشم دست درد نکنه دیگه این ویدیو رو اونجا که هر جایی که هر کس میبینه دیگه یا دعا کرد دعا کنه کمک شد کمک شد دیگه هر کس توان چی بوده میره شیر کنه و مردم بیشتر مردم چیز شونه که قد از ما همکاری شونه دیگه خیلی پیدا شونه قد از ما همکاری کنه دیگه جور باشین سلامت باشین خدا حافظ